اگه کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی و قصد سرمایه گذاری در زمینه ارز دیجیتال رو داری و نمیدونی مدیریت سرمایه ارزهایی که میخری به چه صورت هستش، تا انتهای این ویدیو همراه من باش. درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید. دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس، تحلیل تکنیکال پرایس اکشن پیشرفته آرتیم به کمک پاز و مقیاس. مدتی است در کنار این تحلیل تکنیکال و درخواست دوستان یک پلیلیست رو ساختیم به نام دانشگاه ارز دیجیتال و مطالبی که برای سرمایه گذاری در این دنیای جذاب کریپتوکارنسی نیاز دارید رو از 0 تا 100 رو داریم برای شما توضیح میدیم. امروز تصمیم گرفتم که خب با توجه به اینکه قصد دارم توی ویدیوهای آینده چندین سبد از انواع ارزهای دیجیتال رو با توجه به اینکه بلورانی که در آینده خبر ازش میرسه داشته باشیم و بخوایم بیشترین سود رو داشته باشیم قرار معرفی بکنم. قبل اون قراره که یک مدیریت سرمایه مناسب از اینکه ما چطور اصلا این ارزها رو بخریم و به چه صورت میتونیم از اینا سود داشته باشیم. قبل از همه شما باید پلتفرم در واقع کوین مارکت کپ رو باش آشنایی داشته باشید. یک دایره المعارف دنیای کریپتوکارنسی است که میتونید تمام دیتای تمام ارزهای کریپتوکارنسی رو اینجا شما داشته باشید که من قبلا یک آموزش بسیار کاملی ازش ساختم، لینکش این بالا قرار میدم. حتما شما نگاه بکنید به این پلتفرم که واقعا هر شخصی در دنیای کریپتوکارنسی قرار فعالیت بکنه اون پلتفرم بسیار میتونه برای شما مفید واقع بشه. اما من در یک ویدیویی انواع در واقع سرمایه گذاری، انواع روش هایی که شما میتونید از دنیای کریپتوکارنسی سود دریافت بکنید ویدیوشو مفصلا براتون ساختم. اونم 100% لینکشو این بالا قرار میدم، شما حتما استفاده بکنید. همزمان در دیسکریپشن هم میتونید لینکشو در واقع داشته باشید و از اون ویدیو استفاده بکنید که شما از چه روش هایی میتونید استفاده بکنید که در دنیای کریپتوکارنسی به سود برسید. اما برای هولد کردن دوستان ما دو نوع هولد داریم. یه هولد میان مدت داریم، یه هولد بلند مدت داریم. هولد هایی که به هدف 6 ماهه هستند به نظر هولدهای کوتاه مدت میان مدت هستن. هولدهای کوتاه مدت که اصلا میشه در حد ترید دیگه، اصلا اسمشو نمیتونیم بذاریم ترید. چیزی که شما الان میخواید 4 روز دیگه میفروشید دیگه یا 2 روز دیگه میفروشید دیگه در حد ترید هستش. اما دیگه هولد نمیشه بهش اسمشو گذاشت. حداقل شما واسه اون ارز 6 ماه نگه دارید که میان مدت بشه. حالا کوتاه مدتشون میشه مثلا در حد 1 ماه 2 ماه، 3 ماه میشه میان مدت و بیشتر از 6 الی 1 سال باشه میشه بلند مدت. اما دوستان همونجوری که شما میدونید ما بازم لازمه این ویدیویی که در آن بهتون میگم 100% تمام ویدیوهایی که قبلا باید شما قبلا ببینید بعد این ویدیو رو ببینید من سعی میکنم تک تک به شما معرفی بکنم. من تا یک ویدیوی انواع ارز دیجیتال و انواع توکن ها رو معرفی کردم. قبل اینکه شما تو این محیط سرمایه گذاری بکنید باید ماهیت ارزها رو بشناسید و بدونید که انواع ارز دیجیتال به چه صورت هستش. لینکش این بالا قرار میدم، حتما اون ویدیو رو ببینید که بسیار مفید خواهد بود و شما خواهید فهمید که چند نوع ارز دیجیتال داریم و چند نوع در واقع توکنی خواهیم داشت. چون در مدیریت سرمایه شما که قرار ارزها رو هولد بکنید بسیار مفید خواهد بود. قبل اینکه شما اصلا ارز رو بخرید اول اینکه شما باید تحلیل تکنیکال رو بلد باشید و بدونید که ارز رو کجا بخرید و کجا بفروشید. این اصلا جدا از همه اونها. اما برای هولد کردن چه ابزاری نیازه؟ یکی اینکه شما یه صرافی معتبر داشته باشید که ما انواع صرافی ها رو مجددا معرفی کردم، لینکش رو مجددا این بالا قرار میدم، برید حتما انواع صرافی ها رو در واقع یاد بگیرید. 2 کیف پول مناسب رو باید بلد باشید. انواع کیف پول ها رو بازم لینکش رو قرار میدم این بالا، آموزش مورد نظر هست میتونید ببینید و انواع کیف پول ها رو حتما
ببینید. آموزش صرافی ها و کیف پول ها رو هم به زودی بارگذاری میکنم. شاید شما که دارید این ویدیو رو میبینید تا الان بارگذاری شده باشه و لینکش این بالا برای شما قرار گرفته باشه. بنابراین ابزارهایی که شما لازمه برای هولد کردن بلد باشید رو، همچنین سیستم های امنیتی که باید استفاده بکنید تو کیف پول و صرافی و لازمه که اونا رو هم بلد باشید. هم ویدیوهاشو کاملا ساخته شده و میتونید از اونها استفاده بکنید توی پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال که لینکش رو این بالا قرار میدم براتون. خب بعد اینکه همه این ابزارها رو داشته باشید، شما نیاز به یک مدیریت سرمایه دارید برای خرید و هولد که من خودم همیشه استفاده میکنم از این قضیه. ببینید دوستان، ما توی کریپتوکارنسی خود بیت کوین رو داریم، بعد اون آلت کوین ها رو داریم که خود آلت کوین ها مجددا به چند دسته تقسیم میشن. توکن ها رو داریم، کوین ها رو داریم. بعد مجددا انواع توکن ها رو داریم. مم کوین ها هستند که مهمترینشون که خیلی معروفن مم کوین ها هستن و شیت کوین ها. اوکی، منی که میخوام مقداری، خب من همیشه گفتم دیگه، من همیشه 10 حد اکثر الی 20% کل سرمایه‌ای که قراره در دنیای ارز دیجیتال و فارکس وارد بکنم رو ترید میکنم. بنابراین همیشه به همه دوستان گفتم در کنار ترید کردن لازمه که شما هولد رو هم داشته باشید که یکی از اون روش‌های سرمایه‌گذاری در دنیای ارز دیجیتاله و یکی از دلایلی که من پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال رو راه انداختم همین بوده. و این مایندست اشتباهه که ما تمام سرمایه‌مون رو بذاریم داخل ترید، در حالی که خودم خب سرمایه و سود اصلی خودم در ترید هستش. اما در کنار این با این حال خیلی سودهای خوبی در کنار از هولد کردن به دست آوردم که چه بسا خیلی موقع بیشتر از ترید کردن بوده. موقعی خیلی خوب خریدم و موقعی خیلی خوب در واقع اون سیکل هایی که توی بازار کریپتوکارنسی هست توی زمستان ها خریدم و توی بلوران ها فروختم. این سیکل رو اگه شما بتونید رعایت بکنید سود بسیار خوبی رو دریافت خواهید کرد. اما چه ارزهایی رو بخریم، چه نوع ارزهایی رو بخریم که از نظر مدیریت سرمایه و مدیریت ریسک برای ما کمترین خطر داشته باشه و از اون جهت و از اون طرف هم بیشترین سود رو به ما بده. ببینید دوستان، من اگر قراره حالا اون 20% سرمایه‌ای که 10 الی 20% سرمایه‌ای که قرار برای ترید بذارم کنار رو کلا میذارم کنار، اون به هیچ، که تو خیلی از وبینارها هم در موردش صحبت کردن. حالا اون ارزی رو که قرار برای هولد من استفاده، اون مبلغ و سرمایه‌ای که قرار برای هولد استفاده بکنم، میام به 3 قسمت تقسیم میکنم. اوکی، اول اینکه یه نکته در مورد خرید بیت کوین و هولد بیت کوین بهتون بدم. دوستان، خرید بیت کوین مخصوص افرادی است که در حال حاضر با توجه به اینکه قیمت بیت کوین بالای $70,000 به نظر من بیت کوین به درد اونایی میخوره که سود خیلی خوبی بخوام بگیرن، مثلا سود حداقل 2 برابری هم بخوام بگیرن، به درد اونایی میخورن که خب سرمایه خیلی بالایی داشته باشن و سرمایه بالای 50 الی 100,000 دلار داشته باشن. این در واقع بیت کوین به درد بیشتر اونا میخوره و که مثلا شما یه بیت کوین داشته باشید و مثلا 50,000 دلار بخرید، 50,000 دلارتون بشه 100,000 دلار، واقعا مبلغ خوبیه. اما برای مبالغ پایین‌تر که بخواد شما مثلا 7 ماه 8 ماه نگه داری، 1 سال نگه داری یا 2 سال نگه داری، مبلغ 2 برابر بشه، چون بیت کوین خب در بهترین حالت ممکنه تا 140-50,000 دلار فوقش تا 200,000 دلار بخواد رشد بکنه در عرض 2 سال آینده دیگه، درسته؟ بنابراین برای مبالغ پایین و سرمایه‌ای پایین نمیتونه خیلی جالب باشه. شخصی که مثلا 1000 دلار داره، بیت کوین بخواد 2 برابر بشه و شما بعد از 2 سال 1000 دلارت بشه 2000 دلار، خیلی نمیتونه جالب باشه و اصلا ارزش سرمایه گذاری نداره. بنابراین ارزهایی که قیمتشون خیلی بالاست مثل بیت کوین به درد افرادی میخوره که سرمایه خیلی بیشتری داشته باشن و به درد هولد بلند مدت برای دوستانی که سرمایه در حد 1000 دلار 2000 دلارن اصلا به درد اون افراد نخواهد خورد، چون حد اکثر 1000 دلارشون ممکنه بشه 2000 دلار. پس اینو در این گوشه نگه دارید. فعلا فرض اون افرادی است که سرمایه خیلی زیادی ندارن، در حد 2 الی 3000 فوقش 5000 یا حد اکثر دیگه 10,000 دلار است. بحثم بیشتر با این جور افراد هست. بنابراین ما بیت کوین رو کلا میذاریم کنار برای سرمایه گذاری، چون ما سرمایه‌مون اونقدری نیست که بخوایم حداقل یه بیت کوین رو بخریم که 2 برابر افزایش پیدا بکنه.
البته در کف بیت کوین ارزش سرمایه گذاری داشت، نه تو این قیمت. الان منظورم این قیمت هست. اگه تو 15000 دلار بود بله میتونستیم مبلغی درصدی از اون سرمایه‌مون رو به بیت کوین اختصاص بدیم، با توجه به اینکه خب 15000 دلار کجا، 145000 دلار کجا. قیمت 15000 دلار شما می‌خریدید، قیمت بیت کوین به 15000 دلار 150000 دلار برسه، شما یه سود 10 برابری رو تجربه خواهید کرد. برای اون موقع ها من نمیگم، در حال حاضر که قیمت بیت کوین رو 70000 بین 67 الی 70000 دلار میچرخه، مبلغ‌های پایین دیگه به درد سرمایه‌گذاری برای شما نخواهد خورد. خب پس بیت کوین رو میذاریم کنار، میچسبیم به آلت کوین ها. خب ما گفتیم که آلت کوین ها هم خودش به دو گونه، کوین ها و در واقع مم کوین ها. کوین های ما خب اکثرا تو رتبه کوین های خیلی خوب، اونایی که فاندامنتالی هستن و امنیت بسیار بالایی دارند، توی رتبه 1 تا تقریبا 20 هستن. اوکی که البته مم کوین هایی هستن که در این رتبه قرار دارن. ما باید از این 100% سرمایه‌ای که قرار گرفته برای خرید، من خودم 50 الی 60% رو اختصاص میدم به کوین ها و توکن هایی که در بالای جدول قرار دارند و به عنوان آلت کوین هستن. بر فرض مثال مثل سولانا، مثلا آدا و متفاوت، چین لینک و ارزهایی که توی رتبه‌های 1 تا 30 الی 40 هستن. پس من 50 الی 60% سرمایه‌ای که از اون 100% قرار هولد بکنم اختصاص میدم به ارزهایی که آلت کوین هستن و خود اتریوم هم میتونه ارزش خرید داشته باشد، اما نه برای افرادی که سرمایه 1 الی 2000 دلاری دارن. اتریوم بیشتر به درد اونایی میخوره که الان با این قیمت 3-4000 دلاری حداقل مثلا سرمایه 15000 دلاری 20000 دلاری داشته باشن. برای اونا بله، چون که اتریوم میتونه تا 10000 دلار هم رشد بکنه. حداقل بتونید یک اتریوم بخرید دیگه، یعنی سرمایه‌تون الان که اتریوم مثلا 4000 دلاره، اگه همه رو اتریوم بخرید خب دیگه پولی ندارید بقیه‌اش رو بخرید. برای اینکه سود 4-5 برابر اتریوم رو شما داشته باشید، حداقل باید یک اتریوم که 4000 دلار هست بخرید. بنابراین برای افرادی که زیر 5000 دلار سرمایه دارن، اتریوم به دردشون نخواهد خورد. برای افرادی که 15000 دلار یا 20000 دلار میخوان سرمایه گذاری بکنن، 100% اتریوم برای اونا خیلی میتونه سود خوبی داشته باشه که یه اتریوم رو بخرن یا 2 اتریوم بخرن و 50-60% حداقل 20-30% سرمایه‌شون رو اختصاص بدن به اتریوم. اما برسیم به دوستانی که 4-5000 دلار یا 1000 بین 1 الی 5000 دلار میخوان سرمایه گذاری بکنند، 50 الی 60% سرمایه‌شون رو باید به آلت کوین هایی اختصاص بدن که من تو ویدیوهای بعدی به شما معرفی خواهم کرد. آلت کوین هایی که تو بلوران 100% رشدهای خیلی خوبی خواهند کرد. از قدیما گفتن که خب ما همه تخم مرغامون رو نباید بذاریم زیر یه مرغ دیگه، باید یک تعادل و مدیریت سرمایه‌ای داشته باشیم. با توجه به اینکه آلت کوین ها امنیت بسیار بالایی دارن، پس ما بایستی قسمت اعظم سرمایه‌مون رو روی کوین هایی بذاریم که درصد صفر شدنشون بسیار پایینه و درصد نزولشون هم بسیار پایینه و یک سود معقول 2-3 الی 4 برابری رو به ما میدن تو بلوران اصلی. این از این. پس 60% حالا شما در نظر بگیرید. از این مابقی 40% دیگه برای ما باقی میمونه. از این 40% من 30% رو اختصاص میدم به مم کوین ها. با توجه به اینکه مم کوین ها قیمت های پایین تری دارن، تعداد بیشتری ازشون رو میتونید بخرید و طرفدارهای زیادی رو اخیراً پیدا کردن، مثل شیبا، فلوکی، پپه و حالا من توی ویدیوهای آینده مم کوین هایی که ارزش سرمایه گذاری دارن و توی بلوران قراره بسیار رشد بکنند معرفی خواهم کرد. هرچند که من تو ویدیوهای قبلی چندین مم کوین رو معرفی کردم و تو این بلوران اخیر خب مم کوین سیزن بود دیگه، تقریبا مم کوین ها بودن که تو این بلوران بیشترین رشد داشتن و رشدهای خیلی خوبه، رشدهای 7-8 برابری رو ما در واقع تجربه کردیم که دوستان سود خیلی خوبی داشتن. حالا برای بلوران اصلی ما من مجددا مم کوین هایی رو در ویدیوهای آینده معرفی خواهم کرد. پس از اون 40% 30% مم کوین به شما معرفی خواهم کرد که بتونید از اون مم کوین ها استفاده بکنید. 10% میمونه
که این 10% اختصاص داره به شت کوین های با ارزشی که در آینده احتمال رشد بسیار بالایی خواهند داشت. من در آینده تو ویدیویی سعی میکنم شت کوین هایی رو به شما معرفی بکنم که فقط 10% سرمایه‌تون رو باید اختصاص بدید به شت کوین ها، چون شت کوین ها احتمال صفر شدنشون بسیار زیاده و اگه قرار باشه صفر بشه فقط 10% سرمایه‌تون صفر بشه. تازه اون 10% قرار نیست فقط قرار بگیره روی یه شت کوین، دو تا شت کوینی که واقعا ارزش سرمایه‌گذاری دارن. چرا ما به این صورت سرمایه‌گذاری میکنیم دوستان؟ به خاطر اینکه خیلی از دوستان میبینم که همه ارزششون رو ریختن مثلا شت کوین خریدن، همه رو مم کوین خریدن یا همه رو آلت کوین خریدن. دوستان اگه همه رو آلت کوین بخرید اون سودی که مد نظرتون رو نمیتونید بهش برسید. اگه همه رو اتریوم بخرید بازم اون سودی که مد نظرتون رو نمیتونید برسید. اگه همه رو بیت کوین بخرید بازم اون سودی که مد نظرتون هست توی بلوران نمیتونید بهش به دست بیارید. اگه همه رو برید شت کوین بخرید ممکنه سرمایه‌تون صفر بشه. اگه همه رو مم کوین بخرید، مم کوین ها هم از نظر اعتبار و امنیت بین در واقع آلت کوین ها و شت کوین ها هست و اعتبارش یه کوچولو از اون یه کوچولو که چه عرض کنم یه مقدار کمتر از آلت کوین ها هستند و ما همیشه 50-60% سرمایه‌مون رو روی ارزهایی رو میذاریم که خیالمون راحته، سود معقول 2-3 برابری الی 4 برابری رو به ما خواهند داد. اما مم کوین ها احتمال سود 10 برابری و 10x رو به ما خواهند داد توی بلوران ها. شت کوین ها هم که ممکنه حتی 100x هم به ما بدن، ولی خب سعی میکنیم از اون طرف شت کوین ها بسیار میتونن خطرناک باشن و سرمایه ما رو صفر بکنن. پس خیلی ساده به زبان ساده برای شما توضیح دادم مدیریت سرمایه هولد کردن رو. خب از اون طرف شما باید بدونید در چه نقطه‌ای خرید بکنید. من سعی میکنم تو اون ویدیو به صورت تحلیل به صورت تکنیکالی نقطه‌های ورود خروج رو به شما بدم و بدونید که در چه نقطه‌ای باید بخرید و در چه نقطه‌ای بتونید بفروشید. دوستان اگر شما این مدیریت سرمایه رو توی هولد کردن رعایت بکنید نهایتاً 100% شما در سود خواهید بود. یکی از نکاتی که توی هولد کردن باید خیلی بهش توجه بکنید صبر دوستان. ارز دیجیتال سرمایه گذاری کوتاه مدت نیست. نمیگم گاهی اوقات در کوتاه مدت به شما سود نمیده، بستگی داره شما کی بخرید اون ارز، ولی نهایتا دوستانی که هولدر هستن همیشه از قدیم گفته دیگه این بازار پول رو از جیب افرادی که صبر ندارند میکشه بیرون میکنه تو جیب افرادی که صبر دارند. چه بسا که افرادی که توی در واقع خب کوین توکن شیبا که همه میشناسیم، من خودم جزء اولین نفراتی بودم که شیبا اینو رو خریدم و جزء گروه شیبا اینو که الان 10,000 نفر بود اون موقع 500 نفر بود. خب ارز شیبا اینو رو وقتی ما خریدیم چندین بار رفت بالا و تا نزدیک صفر شدن نوسان داشت، اما با توجه به شواهدی که وجود داشت ما هولدش کردیم هرچند که موقع شت کوین بود. ولی صبری که تو این ارز به خرج دادیم نهایتاً خودتون متوجه شدید که سود بسیار بسیار، یه ارزی که 4 تا 0 5 تا 0 کم کرد و یه سود وحشتناک در واقع داد نشان از صبر داره. خیلی‌ها بودن، خیلی از دوستان نزدیکم بودن در حجم بالا این ارز رو داشتن اما صبور نبودن و فروختن و به اون سودی که مد نظرشون بود نرسیدن و بسیار هم افسوس میخورن. بنابراین توی دنیای ارز دیجیتال دوستان وقتی شما هولدری به نوسان‌های کوچیک بازار نباید توجه داشته باشی. شما یک تارگتی رو برای خودت میذاری با توجه به تحلیل تکنیکالی که انجام دادی و به تارگت رسید میفروشی، یا نه من خودم خیلی موقع به جای تارگت یه مبلغی رو برای خودم در نظر میگیرم. مثلا بر فرض مثال مثلا من اگه یه ارزی رو $1000 خریدم، اگه بشه $1500 که برای من پولی نیست، خب ممکنه برای یه شخص دیگه خیلی رقم عالی باشه. هر کسی با توجه به نیاز زندگیش میتونه سیو سود بکنه دوستان. این نکته خیلی مهمه. منی که مثلا $50 خریدم، $50 هم شد مثلا $300، خب 100% $300 نسبت به $50 من خیلی زیاده، باید سیو سود رو داشته باشم. یا منی که مثلا $1000 میخرم، $1000 هم میشه $10,000، خب نسبت به اون $1000 من 10 برابر سود کردم، بنابراین باید سیو سودم رو داشته باشم. پس ما یه سیو سود تکنیکالی داریم، یه سیو سود با توجه به نیاز زندگیتونه. آیا اون عدد وارد زندگیتون بشه میتونه زندگیتون رو تغییر بده یا نه؟ یه شخصی $50 میخره، $50 میشه $100 خیلی نمیتونه زندگیشو تغییر بده، پس خیلی نمیتونه براش جالب باشه. میتونه از تارگت های تکنیکالیش استفاده بکنه و ببینه که بله احتمال داره تا $500 هم سود بکنه. اوکی، بنابراین
تارگت های تحلیل تکنیکالی رو مد نظرمون 100% داریم. تحلیل تکنیکال های تارگت های در واقع اون نیاز زندگیمون هم مورد نظرمون هست با توجه به اینکه چه مبلغ سرمایه رو گذاشتیم. و نکته سوم که بعدها هم در موردش صحبت خواهیم کرد، بحث مارکت کپ اون ارزیه که شما خریدید. دوستان باید حواستون به اون مارکت کپ باشه. خیلی موقع شما یه ارزی رو می‌خرید، بعد یه تارگت های نجومی رو براش در نظر میگیرید، بعد می‌بینید که اگر به این قیمت برسه مارکت کپش اصلا کلا از مارکت کپ کل بازار هم میزنه بیرون. خب یه ذره معقولانه هم باید این داستان رو باید بهش توجه بکنید. شما همیشه 3 4 5 تا 10 تا ارز اول ببینید، مارکت کپشون رو در نظر بگیرید و اون ارزی رو که خریدید همیشه واسه مارکت کپش یا حداقل بین اگه بخواد واقعا رشد خفن داشته باشه و تارگت های نجومی براش دارید دیگه باید مارکت کپش نزدیک 10 تا ارز اول باشه. هیچ وقت نمیتونه از اینو بزنه بالا، احتمالش خیلی پایینه مگر اینکه اون ارز بخواد واقعا منفجر بشه، مثل شیبا اینو که از اون پایین اومد رتبه 3000 4000 خودش رو به رتبه 5 6 رسوند. خب این خیلی کم پیش میاد، واقعا کم پیش میاد. و ارزی که بتونه از اون پایین بیاد بالا، یا مثل پپه اومد خودش رو به رتبه 13 14 هم رسوند، به رتبه 30 هم رسوند و الان داره خوب رشد میکنه. اینجور ارزا واقعا کمن، اوکی، ولی همونجوری که توجه دارید مارکت کپش در محدوده همون 10 20 تا ارز اول. هیچ وقت تارگت های نجومی برای خودتون نداشته باشید که طمع داشته باشید بگید این تارگت میخواد بره و من میخوام 300x 400x از این ارز بگیرم. طمع نکنید دوستان. عددی که قراره که زندگیتون رو تغییر بده، اون عدده با توجه به سرمایه گذاریتون مشخصه. حتی اگه تحلیل تکنیکال هم خیلی بلد نباشید، شما میتونید با اون عددی که خب ارزی که خرید وقتی 2 برابر 3 برابر شده، شما باید حداقل سیو سود 60-70% رو بزنید دیگه. و یه مقدار تحلیل تکنیکال هم چاشنیش بکنید، کامل مشخصه که باید سیو سود داشته باشید. اینم نکته در مورد سیو سودایی که میتونید انجام بدید، هم تکنیکالی هست، هم با توجه به نیازهای زندگیتون هست، هم با توجه به مارکت کپی که اون ارز میتونه به شما بده. این بود خلاصه از مدیریت سرمایه. هولد کردن هست، چون من میدیدم بچه‌ها تو هولد کردن واقعا رعایت نمیکنن، تک ارزی هستن، همش آلت کوین میخرن یا همه رو میرن بیت کوین میخرن. خب اومدم تقسیم بندی کردم با توجه به سرمایه‌ای که شما دارید بایستی برید ارز مورد نظر رو بخرید. در ویدیوهای آینده سعی میکنم که بهترین آلت کوین ها و مم کوین ها و شیت کوین ها رو به شما معرفی بکنم. اگه نقطه نظری در مورد این ویدیو داشتید حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. اگه برای اولین بار این ویدیو رو میبینید، اگه دوست دارید با بهترین مم کوین ها و شیت کوین ها و کوین های خوب آشنا بشید که تو بلوران اصلی بتونید ازشون سود عالی داشته باشید، سابسکرایب داشته باشید که این مم کوین ها و آلت کوین ها رو از دست ندید. در کنار همه اینا ما همیشه تحلیل بازار فارکس و بیت کوین و آلت کوین ها رو داریم به روش پاز و مقیاس که برای اولین بار در سوشال میدیای در واقع رسانه یوتیوب فارسی داره اتفاق میفته و میتونه برای بسیار میتونه جالب باشه. شما اگه تحلیل‌های بیت کوین رو اینجا ببینید به روش پاز مقیاس، متوجه میشید که چقدر میتونه متفاوت باشه و حتی لایو ترید هایی که با توجه به این روش تحلیلی من در واقع انجام میدم هم داخل ویدیو هست، میتونید ببینید و استفاده بکنید ازش. دیگه نکته دیگه ای ندارم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. تا ویدیوهای بعدی که قراره مم کوین ها و آلت کوین های خیلی خوب رو بهتون معرفی کنم، شما رو به خدای بزرگ میسپارم.